سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل همه شو بهتون نشون میده. 111 پله رو تشکیل میده. مجسمه ای هستش. در واقع دوستان کتیبه‌های دوره اخوان مقدس بوده، نماد زندگی بوده. حالا بعضی از همکاران من بین درخت کاج این با شیر تزیین شده و میبینی جای مستطیلش بالای زوزنقه شکلا. دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین. الان هم میخوایم بریم سمت تخت جمشید و از اونجا دیدن کنیم ولی خب قبل از اونجا میخوایم بین راه غذای بخوریم، غذاهای خونگی که بین راه میفروشه. صنایع دستی هم چون به عنوان سوغاتی مسافران میتونن خریداری کنن که واقعا زاده. نمونه کوچیک شده یه تخت جمشید هستش ملاحظه میکنین و اگه بشه همه شو بهتون نشون میده. کلا دورش و دیوار چیده شده داخل تخت جمشید. زمانی که اسکندر از مقدونیه به راه افتاد کاملا به بنا و ثروت خود شکل میدونست که اینجا مظهر و نماد اصلی قدرت امپراتوری هخامنشیه. بدین ترتیب غنی‌ترین شهر زیر آفتاب از میان رفت. باید حتما یه راهنما پیدا کنم. اگه بشه راهنما خانمم باشه بهتره. ورود به تخت جمشید باید بلیط خریداری کنیم و نمیدونم قیمتش چقدر. قیمت 3 تا بلیط شد 120,000 تومان، یعنی دقیقاً
$2. واقعا آدم ایرانی وقتی به اینجا میرسه احساس و غرور و عظمت بهش دست میده. تخت جمشید در سال 518 قبل از میلاد و همزمان با اوج اقتدار فرمانروایی پارس داریوش اول به منظور نمودن شکوه و قدرت امپراتوری خود و نیز برای برپای جشن‌های ملی و مذهبی چون نوروز دستور داد تا صفه یا تختگاهی بر دامنه کوه رحمت یا همون مهر به وسعت 125,000 متر مربع تصحیح و بنا کنند. حالا اینم زیرنویسش رو انجام میدم واسهتون. ببخشید اینا هم حتما زیرنویسش رو انجام میدم. حالا این تابلوی بعدی نقشه راهنمای تخت جمشیده. کسایی که برای بار اول میان میتونن از این نقشه استفاده کنن. سازمان آموزشی و علمی و فرهنگی ملل متحد یونسکو. خب دیگه بریم. هم این ور و هم این ور تخت جمشید دو تا پل یا راپله قرینه وجود دارن که حدوداً 111 پله رو تشکیل میده. دارن رژه میان پای سر من. یه جایی که پشتی اون نمیشه یکی هست دیگه گوشی نگی جلو قیافت زشته نه میخوایم که کاش بتونم یه راهنما پیدا کنم که درباره این مکان بیشتر توضیح بده. این داخل تخت جمشید میتونید از این دستگاه خریداری کنید، البته به صورت کرایی، و تخت جمشید رو به صورت بازسازی شده ببینید. دو تا دقیقا مجسمه اینجا هستش که سالم و بازسازی شده هستن. میدونم دقیقا تنه اسب دارن و سر گاو. دو تا سرباز نگهبان کنارشون وایسادن. سه تا هم وزیر یا هر درباری هستن هم داخلش قرار داره. لباسایی که کنار مجسمه هستن نگهبان ها زررنگ هم، ولی خب اینوری ها آبی هم. الان اجازه
یه زاده این طرف میبینم، حالا دیگه نمیدونم زاده هم این طرف میبینم که زاده خاکی و چند نفر مردم داخلش میبینم که با اسب و گاری و کالسکه دارن رفت آمد میکنن. خیلی از سرسبز و زیباست. این واقعا اسکندر چطور دلش اومد این داره بخواب 1 سانته. وای تمامش. این هم ستونهای کاخن که واقعا داخل اون دستگاه بازسازی شده، خیلی قشنگه. کاش میتونستین اونجا رو ببینی با اون دستگاه. و خب اینجا رو میبینین که مجسمه هستش که درست کردن، تنه اسب و سر انسان با بالهای عقاب که نشان حکومت خامنشیان. تقریبا چه گفتیم بیرون دروازه است. ببینید ما الان اومدیم از این اومدیم داخل. دوستان حالا با دوربین از این دستگاه فیلمبرداری کردم ولی خب کیفیتش بد میشه. من دیگه باید روی این نقطه حالا مبلغش همین الان پرداخت کنم یا آخر کار دست خدا راضی بودی؟ خیلی ممنون. الو سلام. من الان باش دوستان به مجموعه پارسه میتون روبرو من بایستید آفتاب اذیتتون نکنه. دوستان به مجموعه پارسه خیلی خوش آمدید. من جهانگیرم، راهنمای ارگ پارسه. مجموعه که وارد شدید به سال 518 قبل از میلاد مسیح به دست داریوش بزرگ ساخته میشه. ایرانی ها به این تخت جمشید میگن. اسم تخت جمشید از شاهنامه فردوسی گرفته شده، یعنی زمانی که مردم محلی میومدن از کاخ 100 ستون بازی میکردن، نقش برجسته 28 ملل دیده بودن که اومدن تخت روان اردشیر اول رو دستاشون بلند کردن. گفته بودن این پادشاه که رو تخته جمشید، اینم تختشه، پس اینجا تخت جمشید. غربی ها به این پرسپولیس میگن. پرس میشه قبیله پارس، پولیس هم به زبان یونانی به معنی شهره، مثل نکروپولیس و آکروپولیس. ولی طبق کتیبه داریوش اول که قسمت جنوبی مجموعه قرار گرفته، اسم شهر پارسه. این قسمت محل تشریفات بوده. این در واقع شهر پارسه محدوده پایین قرار داشته. زمان هخامنشیان 40,000 نفر جمعیت. زمان هخامنشیان 5 تا پایتخت داشتن. 4 تا پایتخت فصلی بود. پایتخت تابستان اکباتان یا همدان امروزی، پایتخت زمستان شوش، پایتخت پاییز بابل و پایتخت بهار مجموعه پارسه بوده. جشن‌های ملی مثل جشن نوروز اینجا برگزار شد. پادشاهانی که این قسمت بودن به ترتیب داریوش اول، بعد از داریوش اول
خشایارشاه، بعد از خشایارشاه اردشیر اول، داریوش دوم، اردشیر سوم، آخرین پادشاه داریوش سوم بوده. به سال 330 قبل از میلاد مسیح اسکندر فرزند فیلیپ دوم میاد به اینجا حمله میکنه. حدوداً مجموعه 188 سال مقر حکومت پارسیان بوده. سلسله هخامنشیان حدوداً 224 سال حکومت کرد. دوستان این ورودی ارگ پارسه اومدید وارد شدید، یک جا پلکان قرینه زمان خشایارشاه ساخته میشه. پله های ورودی عرض 38 سانتی متری، ارتفاع 10 سانتی متریه. کوتاه گرفته شده چون افرادی که زمان هخامنشیان به این قسمت وارد می شدن همه از بزرگان بودن، سن سالشون بالا بوده، هیچ اسب عرابه‌ای به این قسمت راه پیدا نمی کرده. و اما پلکان ورودی تفاوتی هم با هم داره. سمت راست 110 تا پله، سمت چپ 111 تا. بعضی اومدن نظریه دادن از پلکان سمت راست موجبای پارسی وارد می شدن، از پلکان سمت چپ 28 تا ملل. این نظریه رد شده. این قسمت چون شیب کمتر بوده یه دونه پله کمتر ساخته شده. و اما کاوش‌های علمی مجموعه سال 1310 زمان رضا شاه شروع میشه. اولین گروه کاوشگر یک گروه آلمانی بودن، زیر نظر دانشگاه شیکاگو آمریکا میان کاوش شروع میکنن. هرتز شروع به کاوش میکنه، کرفتر ادامه میده، بعد از کرفتر ریکشمیت، بعد از ریکشمیت خانم ماریکو. حدود 6 ماه پیش هم دکتر عسکری اومدن قسمت های سمت تقریبا دور جنوب کاخ تشر رو کانال لایروبی کردن. بعد یه اسکلت انسانی پیدا شد که متعلق به قوم آشوریان بوده. اون تو این 13 سالی که کانال ها کاوش شده جمجمه و استخوان هم پیدا شده. حتی جمجمه یک خانمی هم پیدا شده بود که حدوداً 13 ساله بود، از پشت سر ضربه خورده بوده بعد فوت کرد. یعنی به خاطر همون خرابی اسکندر در زمان حمله اسکندر. بله. حالا دیگه اینا میبرن بیشتر آزمایش دی ان ای انجام میدن تا ببینن به چه دوره‌ای متعلق. خب مثلا این مجموعه چون حفاظت نمیشه که یک سری افرادی بودن اومدن اسامیاشون رو اینجا می نوشتن. اسامی افراد مشهور رو ما اینجا داریم. این محمد کریم خان زن مؤسس سلسله زندیه، بیشتر ساخت ساز شیراز به دست همین پادشاه انجام گرفته. سنترال ایندیا هورسی گروه از کمپانی شرقی کاپیتان سرجان مالکوم زمان قاجارات دیپلمات کشور بریتانیا در ایران بوده. سمت چپ مک‌گریگر مؤسس کشتی تایتانیک، استنلی سردبیر مجله نیویورک تایمز آمریکا. این قسمت نگاه کنید یادگار میرزازاده عشقی شاعر زمان مشروطه، گراف شرونبرگ سال 1926 اسیسی هیتلر. خب میشه در این ستون این توضیح میدیم. بازی همه ملت ها زمان هخامنشیان 28 تا مللی که تابع امپراتوری پارس بودن وارد این کاخ می شدن، به سکوهای سنگی آشیل دیوارها بالات انتظار می نشستن. یک نفر قسمت وسط قرار می گرفت، جایی که ارتفاع سنگ بیشتره. به گروه ها اجازه ورود داده می شده. از درگاه شرقی 28 تا ملل وارد کاخ آپادانا می شده. این کاخ دروازه 612 متر وسعت داره، با 4 تا ستون ساپورت میشه. ارتفاع هر یه دونه ستون این قسمت 16.5 متر. آخرین قسمت سر ستون بعد سقف چوبی، چوب‌هایی بوده که از قسمت تازیان یعنی فلسطین و لبنان به این قسمت آورده میشه. اصلا درگاه ورودی 10 متر ارتفاع داره، با 2 تا گاو نگهبان تزیین شده. گاو زمان هخامنشیان نماد برکت بوده. هنر هخامنشیان از هنر آشوریان و اورارتوها گرفته شده. قسمت بالای درگاه کتیبه‌های 3 زبانه داریم. این در واقع قسمت 6 تا کتیبه از خشایارشاه. این درگاه خیابان سپاهیان هم 6 تا. مجموع 12 تا کتیبه داریم. خشایارشاه اومده ستایش کرده اوران مزدا بگه وزرک اور مزدا، بگه آفریننده وزرک بزرگ هورا مزدا. خدای بله بزرگی سور مزدا که جهان را آفرید، که آن آسمان را آفرید، که زمین را آفرید، که مردمان را آفرید و از برای مردمان شادی آفرید. خشایارشاه گوید بخواست سور مزدا، کاخ دروازه ملل را من بنا نهادم.
هر تشریف بیاره. هر چی آن میشه چیزی. بگیم این پایین تنه گاو انگار شبیه اسب؟ نه نه گاو کلا گاو درسته؟ تشریف بیاره. در واقع دوستان کتیبه‌های دوره اخوانشان با یک ستایش شروع میشه، با یک ستایش به اتمام میرسه. گفتیم از این درگاه 28 ملل وارد کاخ آپادانا میشدن دوستان. کاخ آپادانا کاخ تشریفاتی بوده. ساخت این کاخ 30 سال طول میکشه. زمان داریش اول شروع میشه، زمان خشایارشا به اتمام میرسه. 72 تا ستون داشته، ارتفاع هر یک دونه ستون مرکزی 21 متر بوده. بعض جا ذکر شده 20 متر. در حال حاضر ارتفاع هر یک دونه ستون 19 متر و 65 سانتی متره. کاخ و گروه کرفتر آلمانی اومدن کاوش کردن. زمانی که گروه ریکشمید داشتن کار کاوش انجام میدادن، از دیوارهای شرقی کاخ آپادانا 4 تا لوح پیدا میشه. 2 تاش طلا، 2 تا نقره. داریوش بزرگ میاد خودشو معرفی میکنه، بعد قلمرو پارس. این میگه از رود دانوب تا رود سند در هند تا جنوب روسیه تا شمال افریقا قلمرو کشور پارس. اطلاعات اینجا زیادی که هست. ببخشید مثل این قسمت بالا ما یه سری درختانی داریم. درختان سبز زمان اخوانشان مقدس بوده، نماد نماد زندگی بوده. حالا بعضی از همکاران من به این درخت کاج هم میگن چون میوه داره. هر دو تا درخت مقدسن. عید کریسمس مسیحی از این درخت ها استفاده میکنن. و اما این قسمت یه نقش برجسته داریم، تغییر فصل رو داره به ما میگه. یعنی در واقع صحنه شکار نیست. دقت کنید، شیر بخواد حیوانی از پا در بیاره گلو یا گردن رو میگیره. بعد پنجای شیر حالت فرو رفتگی نداره. این گاو نماد زمستان، شیر گرما و نوروز داره میگه. فصل سرما و زمستان رو به پایان، گرما و نوروز داره از راه میرسه. یعنی شیر نماد نوروزه درسته؟ بله گرما و نوروز. بله این قسمت هم نخل زمان اخوامشان نماد برکت بود. یعنی هم گاو و هم نخل نماد برکت بوده داخل. این سربازان دوستان حالا که گاو نماد باروری هم بوده. امروز اگه نگاه کنید حتی خیلی از کشورها بره شخص زدن هنوز از گاو استفاده. تا گروه سنگ تراش اومدن کار سنگ تراشی مجموعه انجام دادن. سنگ تراشی زمان اخوامنشان از مصر و یونان هم بودن، چون مصر و یونان هم ایالاتی از پارس بوده. نگاه کنید بین این دو تا پا ببینید بزرگان ایران شهر یه حالت فلش میبینید. این امضا گروه سنگ تراش دست کشیدن. باز اینجا داری هر گروه روی یک نقش برجسته کار میکرد. یعنی امضای خودشون رو حک کردن درسته؟ بله. خب دوستان قسمت روبرو نگاه کنید، یه کوهی داریم، کوه مجدآباد. این در واقع سنگای مجموعه اکثرا از کوه مجدآباد آوردن. رو به سمت غروب آفتاب برید معدن هخامنشیان اون قسمت هنوز پابرجا هستش. یه گروهی داشتن میومدن سنگ از اون کوههای مجدآباد جدا میکردن، بعد سنگ و حالت دایره‌ای در میادن. حالا نمونهش اون قسمت اون جایی که آقا وایساده خیابان سپاهیان داریم. بعد هر دو طرف سنگ عمق 5 سانتی متری ایجاد میکردن، سرب موزا میریختن. به وسیله مفرق اون زمان سنگ رو به حیوانات متصل میکردن، با قطع دادن به این قسمت انتقال میکنن. سمت چپ کاخ دروازه کارگاه تراش اولیه سنگ بوده. بعد به وسیله طناب‌های ابریشمی داربست و قرقره به اون صورت سنگ رو هم دیگه چیدمان میکردن. حالا مهمتر از این 30,000 تا لوح به زبان ایلامی باستانشناسا میان از قسمت‌های شمالی کاخ ناتمام پیدا میکنن، اینو میفرستن دانشگاه شیکاگو آمریکا. ترجمه شده. در مورد حقوق کارگران افرادی که اینجا کار میکردن بیمه بودن، از نظام بردهداری مثل کشور دیگه استفاده نمیشده. دوستان حتی خانم‌ها و زایمان هم دریافت کردن. یعنی اون موقع این قانون‌ها وجود داشت داخل این زاده به
این قسمت رو از زیر خاک بیرون میکشه رنگ داشته، بر اثر آفتابی که میخوره رنگ از بین میره. یا که این دیواره جایی که سفید رنگ زیر خاک بوده، جایی که سیاه رنگ از خاک بیرون بوده. کلا زیر خاک بله این قسمت کلا زیر خاک. قدیمیش هم موجوده. تا قرد داره، یعنی سال به 12 ماه تقسیم میشه. وسط گودا رو نگاه کنید، جایی رو که پرداراش هنوز کاملا مشخصه. اینا جوان‌های کلی دوست زندگی این قسمت کتیبه داریم از خشایارشاه به خط ایلامی و بابلی. کتیبه‌های دوره هخامنشیان با یک ستایش شروع میشه، با یک ستایش به اتمام میرسه. خدای بزرگی صبورمزدا که جهان را آفرید، که آسمان را آفرید، که زمین را آفرید، که مردمان را آفرید و از برای مردمان شادی آفرید. خشایارشاه را شاه کرد، شاه یکی و بسیار، یکی را از بین بسیاری. خشایارشاه گوید این از سرزمینی که من دارم، سرزمینی که همه گونه نژاد دارد. او مزدا بپاید مرا، سرزمین های مرا و مردمان.